برام و یاد خدا. سلام علیکم بیندای عزیز، با امید از اینکه جور صحتمند باشین و افتر با خوبی و خوشی آغاز کرده باشین. شما را باز هم خوش آمدید میگم با گزارش ویژه امروز ما. دوستای عزیز، امروز پیش یکی از دکترهای ما اومدیم، محمد رفیع کاظمی که دکتر یونانی هست. بیاین دوستا از خودشان پرسان میگیم که چی نوع دوا را جور میکنن و از کدام گیاها. خب از همه حوالتر میخواییم بگویم خوش شدم هزی که شما را از نزدیک دیدم و میخواستم بگویم که چند سال میشه به این کار شروع کرده این؟ بسیار تشکر. من مدت طولانی است، تقریبا 18 سال است، 16 سال است تجربه کار من میشه و 2 سال است که به طور اساسی در افغانستان در کابل کار میکنم. بسیار خوب. پیش از این که مثلا داخل افغانستان کنیم، بیرون از افغانستان هم کار میکردین؟ من تحصیلات من در ایران است، من متخصص طب گیاه‌شناسی از طریق ایران، از فاکولته ایران فارغ شدیم و 16-17 سال را که در ایران سپری کردیم مخصوص دواسازی و در بخش طب گیاهی بوده. بسیار خوب دکتر صاحب. خوب میشه راجع به می دواهایتون که ساختین به من معلومات میدین اگر زحمت نمیشه؟ داروهایی را که ما میسازیم در افغانستان، اول من میخواستم که این کلمه یونانی را از کابل بردارم که به نام یونانی تمام مردم میشناسن. میخواستم بس همین نام اصلی خودشه به نام طبابت گیاهی یا گیاه درمانی بر مردم معرفی بکنم. و خواهش ما از این مردم همی است که لواهایی که به نام یونانی است آساسا دیگه باید تغییر بدن، از فرهنگ خود ما استفاده بکنن و به نام گیاهی بسازن. داروهایی که ما میسازیم از وطن خود ما است، کاملا گیاهی است. مثلا یکی از داروهایی که به خاطر استرس است، ببینین چیزایی که ما بر استرس است بخی جدا است و از وطن خود ما است، با کیفیت بسیار بالا و به خاطر استرس یا به خاطر میده هر کدام از یا جدا جدا است. من اکثرا چیزا را به صورت تقطیر یا عرقیات می سازم به خاطر که جوشانده یا چیزایی که از قبلا در ذهن مردم است یا به عنوان یک کپه استفاده میکنن، تخریش میکنن در قسمت های میده، میخواستم او رو به صورت عرقیات یا تقطیر شده بر مردم بتم که در پشت سرتون متوجه شاین با حالت عرقیات است. ببینین امی گیاهایی را که بر شما معرفی کردم تقطیر شدهش به عنوان شربت استرس امینا است و به خاطر میده است که حالا تقطیر شده به صورت عرقیات است. یک سرپوش یا دو سرپوش در یک گلاس آب بعد از یک مدت کم بعد از غذا استفاده میکنن و معده را آرام میسازه. یا بخش دیگهش به خاطر مشکلات جگر یا مشکلات کبد است که حرارت کف پا یا سوزش یا بخار میباشه. دکتر صاحب میبخشین همه دوایی که مثلا مثل هابسی به خاطر معده گفتین میتونه به جای دوای معده استفاده کنه؟ به خاطر به جای دوای معده است که قبلا کل اینا به صورت جوشانده بوده یا به صورت کپه‌ای بوده. شما ببینین وقتی که ما کپه را استفاده میکنیم به عنوان یک قاشق چای خوری یا یک کپه میگن این استفاده بکنین، اینا خودش معده را تخریش میکنه. پس به صورت عرقیات یا تقطیر که شده است، اینا یک وزن اندازه شده یا یک دوز مکمل باید باشه که تقطیر شوه که به تخریش بر معده یا به مشکلات دیگه. دکتر میبخشین اینا می دوا در پشت بوتلش عکس روی ماسی به خاطر چی است؟ این یک قطره است که این ساخت خودم است، ما همیشه ساختیم، مربوط به افغانستان است و از گیاهای کاسنی و شاتره و چندین قلم از گیاهای خالصی است که به خاطر خنک کننده جگر است و
این حرارت پوست از بین میبره، ضد بخار و لکه است. آها چی خوب. و به خاطر امی مثلا بعضی کسا از پایدردی، کمردردی و تکلیف قلبی نام داره، دوا ساختیم؟ بله، کسایی که مشکلات کمر دارن اکثرا، خب من کسایی که مشکلات کمر دارن میارم در بخش فیزیوتراپی، یا اکثرا مردم ما به خاطر درد زانو یا اینا با مشکل مواجه هستن، اینا را میخوایم که به حالت باشه که قبل از اینکه فیزیوتراپی بگیرن به دارو هست، مثل علیله است یا مثل سرنجان است یا داروهای دیگه که کپسول هم هست تک به نام سرنجان، اما ما یه خالص چه ترکیب میکنیم. بسیار خوب دکتر صاحب، تا جایی که ما شنیدیم شما دوای سرطان هم میگن ساخته اینجور کرده، این میشه یه پرسم کنم آیا حقیقت داره؟ بله، خوشبختانه سرطان از قسمت کسایی که مشکلات سرطان از مری تا روده تا میده تا سیستم گوارش در بر میگیره، ما این دوای زیر ساختیم و زیر کار است که یک ذره فضایش بازتر شود، دولت یک مقدار کمک کنه یا در حد یک باشه که یک سپورتر خوب داشته باشیم که ما این را حتی به کشورهای دیگه باید معرفی بکنیم. خب با همراه هم دوای سرطان تا تال فعلا مریضا رو تداوی کرده، نتیجه داده؟ اکثرا مریضایی که پیش ما میان، کسایی که سرطان مری یا روده داشتن، اکثرا سرطان روده ای بوده، کل اینا ما یک عادت خوبی دارم، تمام مریضای من راجستر است پیش ما و یک نمبر تلفن و آدرس ازشان می داشته باشم. تمام این مردم ها تقریبا 10 تا 15 نفری است که تا حال خوب شده پیش ما و برگشته و خوب است. خداوند شکر است. یکی دکتر صاحب مدام بالا چشمم خورد رنگ سبز و گلابی، یک رقم مثل شیشه و سمو چیز دکتر صاحب؟ اینا پودر ناریال هستن. شما ببینین مثلا ما چیزایی که بسیار کمیافت است، مثلا لبلبو هست، من چکنیش درست میکنم یا مرباش درست میکنم. اینا پودرهای ناریال هستند. گاهی وقت بعضی کسا که چربی جذب میشه در بدن، نمیتونن چیز خوب بگیرن و از چربی احراز دارن، باز از پودر ناریال یا اینا استفاده میکنیم و او برای تزیینش هست. بسیار خوب دکتر صاحب، میبخشین امیجا در پلی دوایتان دیدم که مصالحه برنج اینا و سینا رو به خاطر چی مانده؟ من اکثرا مصالحه را خودم میسازم، به خاطر که من یکی از بخشی که قبلا سر مصالحه باب کار میکردن، مصالحه ترکی یا مصالحه بسیار تند پاکستانی یا اینا، نمیخواستم که دیگه به صورت عوارضای جانبی که داشته باشه در وطن بیه. ما اینا رو به یک صورت ترکیب کردیم که امروز اینا اسید بلاکر اضافه کردیم که در میخک میباشه. اسید بلاکر یک چیزی است که اگر چقدر غذای تند هم شما بگیرین، اسیدش بلاک میشه و اجازه نمیده که سوزش معده داشته باشه. بسیار خوب دوستای عزیز، بس از اینکه دکتر صاحب اینجا دوا هم جور میکنن، میتونین مسائل دیگه هم که بدون ضرر واسه بخرید. و دکتر صاحب میبخشید، ما میخواستیم یکی بگویم بعضی کسا هستن که چشمشون پرده میندازه، چشمشون ضعیفی دارن و یا گوشایشون درست نمیشه، با اونم دوا و اینا چور میکنین؟ بخشی را که من کار میکنم در کل، یک کسی که میاد بخش طبابت گیاهی تخصص میداشته باشه یا یک به عنوان یک حکیم معرفی میشه، در قدم اول مثل طب معالجوی افساله یک دوره داره که 6 سال باید بخونی، بعد از 6 سال 2 سال دیگه باید بگیری تخصص، باید بگیری. پس این 8 سال را که زمان میبره به خاطر همی است که از تمام بیماریا باید آگاه باشه و معلومات داشته باشه و دوای درست چه بر مردم ارائه کرده بتونه. بسیار خوب دوستای عزیز، ما زیادتر وقت دکتر صاحب نمیگیرم چون به اندازه مریض ماشاءالله دارن و یک بار میبخشین دکتر صاحب مدیم گوشه بیایم. شما بفرمایید، مریضایشان منتظر هستن، شما اگر دوستا مشکل اگر دارین چی نگاهی میده باشه، خدا و سرطان نگاه کنه، سرطان و بعض مرضای دیگه، خلاصه هر نوع دوایی که بخواین دوای گیاهی هست، بیاین پیش دکتر صاحب دوایتان رو بگیرین، انشالله که نتیجه مثبت میده. ها دکتر صاحب، با ما هم دوا به خاطر بخار حتما میده، چطور دکتر صاحب؟ انشالله. چرا نه؟ بچشم انشالله که رد خو نمیکنید. ببینین بخار یک چیزی است که ما خودمون باید بسیار به خود ما کمک بکنیم. بخار یک گونه چیزی است که وقتی که معده دچار مشکل میشه، افرازات معده است که بخار پیدا میشه. پس تا جایی که ما کمک میکنیم، تا جایی خودشون باید کمک بکنین که مایات زیادتر بگیرین و از این گپا دور باشید. دوستای
عزیز اگر آدرس دکتر صاحب ندیدین یا ندارین میشه در صفحه سایت ما مده سابسکرایب کنین، در کامنت آدرس بخواین، نمره تلفنشم در وسط برنامه درج کردی، میتونین نمریشان رو بگیرین. دوستای عزیز تا گزارش بعدی به الله مسپارمتان، الله نگهدار.